از بحث بر سر اسم معترضان تا بیخبری از وضعیت بازداشت شدگان و جانباختگان، مسئولیت رهبر جمهوری اسلامی در وضعیت فعلی چیست؟ گزارش بی بی سی از هزینه‌های هنگفت تهران در خاورمیانه. معترضان میگویند جیب ما خالی می‌شود، اما نفوذ فقط با پول به دست نمی‌آید. از دو هفته پیش ده‌ها شهر در چهار گوشه ایران شاهد تظاهرات علیه حکومت جمهوری اسلامی بودند. یکی از دلایل تظاهرات کاهش سوبسید برای افراد کم درآمد و افزایش قیمت سوخت در بودجه بود، در حالی که بودجه نظامی و نهادهای زیر نظر رهبری به طور چشمگیری افزایش یافته، بیشتر بودجه نظامی به سپاه پاسداران داده می شود. در چند سال اخیر سپاه قدس ایران میلیاردها دلار در کشورهای منطقه برای افزایش نفوذ حکومت ایران خرج کرده. ژیار گل نگاهی دارد به فعالیت‌های سپاه قدس در کشورهای منطقه. برای چندین روز این صحنه‌ها و این شعارها در بسیاری شهرهای کوچک و بزرگ ایران تکرار شد. بیکاری، فقر و فساد مالی نهادهای حکومتی صدها هزار نفر را به اعتراض به سیاست‌های جمهوری اسلامی به خیابان‌ها کشاند. پژواک این شعارها در چهار گوشه ایران شنیده شد. در سه دهه گذشته جمهوری اسلامی ایران ده‌ها میلیارد دلار برای گسترش نفوذ خود در خاورمیانه خرج کرده است. امروز حکومت ایران از طریق عراق، سوریه، لبنان راهی زمینی را از تهران تا دریای مدیترانه در کنترل دارد. جمهوری اسلامی همچنین متهم شده که در یمن درگیر جنگ نیابتی خونینی با عربستان سعودی است. نفوذ ایران در منطقه بسیار خطرناکه. اول از همه در منطقه گروه‌های شیعه رو دارن که میتونن روی اونها حساب کنن. میتونن از اونها استفاده ابزاری کنن. مردی که مسئول عملیات نظامی حکومت ایران در خاورمیانه است، قاسم سلیمانی، فرمانده سپاه قدس است. او در میان طرفدارانش در ایران و شبه نظامیان شیعه در منطقه به سردار عارف شهرت دارد، اما مخالفانش او را فرماندهی بی‌رحم می‌دانند که رد پایش در بسیاری از جنگ‌های خونین منطقه دیده می‌شود. ایران نگرانی‌های زیادی برای جهان سنی به وجود آورده. ایران به دنبال تصرف چاه‌های نفت عراق و سوریه نیست. باید پرسید پس ایران به دنبال چیست؟ چرا ایران حاضر به پرداخت این همه هزینه مثلا برای کنترل عراق است؟ هدف ایران از توسعه نفوذ خود در منطقه برای بقای رژیم است. سازماندهی، آموزش، تسلیح و حمایت مالی شبه نظامیان شیعه منطقه به عهده قاسم سلیمانی است. پس از آغاز جنگ داخلی سوریه، قاسم سلیمانی هزاران شیعه افغان، لبنانی، ایرانی و عراقی را سازماندهی و برای حمایت از بشار اسد به سوریه فرستاد. شبه نظامیان شیعه که آموزش دیدن و مسلح شدن به سپاه قدس ایران وفادارن. حکومت ایران میخواد از اونها در آینده برای نفوذ سیاسی استفاده کنه، همان گونه که حزب الله در لبنان به یه حزب سیاسی مبدل شد. اونها از مدل حزب الله استفاده میکنن تا نهایتاً دولت رو به کنترل در بیارن و به تهران جوابگو باشن، نه به دولت کشورشون. حزب الله لبنان سالهاست از طرف جمهوری اسلامی ایران حمایت مالی و نظامی میشود. شبه نظامیان این گروه هم در کنار نیروهای تحت فرمان قاسم سلیمانی در جنگ داخلی سوریه می جنگند. رهبر حزب الله می گوید ایران تمامی هزینه های آنان را پرداخت می کند. بيقول للعالم كله نحن يا خيي على راس السطح موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران. طالما بإيران في فلوس يعني نحن في عنا فلوس. مقامات امنیتی اسرائیل تخمین میزنن که ایران حدود بین 700 میلیون دلار در سال تا 1 میلیارد دلار در سال برای حزب الله هزینه میکنه. برای جنگ سوریه تخمین زده میشه که ایران حدود سالانه مثلا از سال 2011 که شروع شد جنگ
حدود 6 میلیارد دلار هزینه کرده. البته این تخمین محافظه‌کارانه هستش، برخی تخمین‌های دیگه در واقع طبق برخی تخمین‌های دیگه ایران حدود 16 الی 20 میلیارد دلار در سال برای سوریه هزینه کرده که رقم بسیار کلانی هستش. و خب شما این رقم‌ها رو می‌بینید، ولی از طرف دیگه هم می‌بینید که مردم مدام اعتراض میکنن و پولشون رو که به برای توی این مؤسسات مالی گذاشتن میخوان یا حقوق کارمندها. این تجمع چند ماه پیش گروهی از مال باختگان مؤسسات بانکی است. چطور رهبر عزیز ما اینو متوجه نشده که پولای ما تو جیب چه کسایی رفته، اما به این توجه میکنه که مال ما ثروت ایرانو بفرسته به ویرانه‌های عراق؟ چرا ثروت ما ایران، پولایی که مال ماست، باید به عراق و لبنان و سوریه بره؟ برای اینکه بفهمیم حکومت ایران از چه گروه‌هایی در منطقه حمایت می‌کند، تصاویر و عکس‌های 3 ماه پیش مراسم ختم پدر قاسم سلیمانی را بررسی کردیم. بسیاری از فرماندهان شبه نظامی و قدرتمند منطقه برای تسلیت به قاسم سلیمانی از عراق، سوریه و لبنان به تهران رفتند. مثلا در میان آنها ابو مهدی مهندس، فرمانده 8 شعبی عراق، لاهور طالبانی از اتحادیه میهنی کردستان و نماینده حماس دیده می شدن. این نشان می دهد او تا چه حد بر نیروهای منطقه نفوذ دارد. در گذشته قاسم سلیمانی به فرمانده مشهور بود که همه جا بود و هیچ جام نبود، هیچ که نمی دید. اما در 1-2 سال گذشته که نیروهای شبه نظامی شیعه پیروزی هایی در عراق و سوریه داشتن، هر کجا پیروزی برای اوناست قاسم سلیمانی اونجا دیده میشه، عکسی یا فیلمی از اون گرفته میشه و بعد در مطبوعات نزدیک به سپاه منتشر میشه در سطح وسیعی. قاسم سلیمانی بارها گفته اگر ایران به دور از مرزهایش با دشمنانش نجنگد، مجبور خواهد شد در خیابانهای تهران با آنها بجنگد. آماده جان فشانی است. اینجا در یکی از جبهه‌های سوریه به نیروهای تحت امرش میگوید به فعالیت‌هایش در منطقه ادامه خواهد داد. چرا امروز به جمهوری اسلامی پیروزی می‌دهد؟ من معتقدم این پیروزی‌ها روز به روز بزرگتر و وسعتش بیشتر خواهد شد. چه امریکا، چه سعودی بخواهد کاری بود، نمی‌تونه کاری انجام بده. در تظاهرات 2 هفته گذشته ایران، بعضی از معترضان با سر دادن شعار مرگ بر سپاهی بنر قاسم سلیمانی را پاره کردند. آنان میگویند 10 میلیارد دلاری که حکومت ایران برای حفظ بشار اسد و حمایت از شبه نظامیان منطقه صرف میکند، بایستی در خانه برای ایجاد شغل و آینده ایرانیان سرمایه گذاری شود. ژیارگل، BBC. یک روز بعد از تحویل جنازه یک جوان سنندجی به خانواده‌اش، فرمانداری این شهر میگوید او نه در زندان که در یک درگیری کشته شده. پیشتر خانواده او گفته بودند سارو قهرمانی 11 روز در بازداشت بوده. همزمان سخنگوی قوه قضاییه درباره شمار بازداشتی‌ها و کسانی که در بازداشت درگذشته‌اند هم صحبت کرده. به گفته او شمار بازداشتی‌ها خیلی کمتر از آمار رسمی پیشین و علت درگذشت محبوسان هم خودکشی به علت اعتیاد بوده. در این بین ابوالفضل قدیانی از چهره‌های شناخته شده سیاسی در ایران و مسن‌ترین زندانی سیاسی بعد از سال 88 گفته مقصر اعتراضات اخیر شخص آقای خامنه ای است. جزئیات بیشتر از فرناز قاضی‌زاده. علی‌رغم فروکش کردن اعتراضات، هنوز پس‌لرزه‌های آن پشت میله‌های زندان و در فضای مجازی باقی است. بیش از همه حالا بحث سر شمار بازداشتی‌ها و شیوه برخورد با آنهاست. سخنگوی قوه قضاییه ایران گفته شمار بازداشتی‌ها در تهران تنها 55 نفر بوده و در کل کشور به 500 نفر نمی‌رسند. این در حالی است که پیشتر محمود صادقی، نماینده تهران، در گفتگو با سایت خانه ملت شمار بازداشتی‌ها را 3700 نفر اعلام کرده بود. غلام حسین محسنی اژه‌ای همینطور می‌گوید سلاحی که باعث کشته شدن افراد در تظاهرات شده از سلاح‌های نیروی انتظامی و نظامی نیست. 2 نفری که در زندان‌های تهران و عراق هم
در گذشتن به گفته او هر دو معتاد بودند. آقای ایجهی البته درباره سارو قهرمانی چیزی نگفت، مرد 24 ساله‌ای که خانواده‌اش دیروز جنازه‌اش را در سنندج از مقام‌ها تحویل گرفتند بعد از اینکه 11 روز ناپدید بود. بلافاصله بعد از اعلام خبر مرگ او، بهار رهنما از بازیگران شناخته شده ایران در توییتر نوشت که مقتول برای مدتی در رستوران او کار می‌کرده، نه اغتشاشگر بوده، نه معتاد و نه حقش کشته شدن به این شکل. البته امروز فرماندار سنندج گفت او اصلا در بازداشت نبوده، عضو گروه های مسلح بوده و در درگیری کشته شده. خانم راهنما هم در توییت دیگری نوشت که از او خواستن درباره آقای قهرمانی اطلاعات غلط ندهد. در حالی که در فضای مجازی بحث درباره کشته هاست، بسیار از خانواده بازداشتی ها صبح تا شب مقابل زندان ها از جمله زندان اوین می ایستند بدون اینکه خبری از آنها داشته باشند و بعضی نمایندگان نگران کهریزکی دیگرند. همه اینها در حالی است که هنوز بین مقام ها درباره اینکه معترضان را چه بنامند دعواست. کاظم صدیقی امام جمعه موقت تهران که تلویحاً معترضان را آشغال خواند، با انتقاد از طرف دیگران از جمله شخص رئیس جمهوری روبرو شد. هر که میاد تو خیابون حرف میزنه یا خس و خاشاکه یا گاوه یا گوساله یا آشغاله، چه جور حرف زدنی است؟ ماشاءالله. در این احوال چهرهای سیاسی به دنبال پاسخ این سوالند که چه کسی مقصر اصلی نارامی هاست. منتقدان دولت میگویند تقصیر دولت است که در حل مشکلات معیشتی ناتوان بوده، اما کسانی هم هستند که شخص آیت الله خامنه ای رهبر ایران را مقصر میدانند. از جمله آنها ابوالفضل قدیانی، فعال سیاسی با سابقه. هر که مقصر باشد، هیچ کس تا کنون به این سوال پاسخی نداده که مسئول جان کشته شدگان و بازداشتی ها چه کسی است و چه کسانی باید پاسخگو به آن سوال ها باشند. فرناز غازی‌زاده، بی بی سی. پیشتر گفتگویی داشتم با آقای قدیانی و ابتدا پرسیدم چرا آیت الله خامنه ای را مقصر بروز این حوادث می‌داند. من تعجب میکنم از این سوال شما، در اینکه آقای خامنه‌ای کل قدرت رو در این مملکت قبضه کرده، استبداد دینی را انداخته، مملکت رو ملک طبق خودش میدونه، اقتصاد رو قبضه کرده و این اقتصاد رو به تاراج میبره، هر جا که دلش میخواد هزینه میکنه و این ملت بخش همه این ملت در گرسنگی و بدبختی به سر میبرد. اما برخلاف شما به نظر میرسه که اصلاح طلبان رویکرد کاملا متفاوتی نسبت به معترضان داشتن. بله، این خیلی وقته که ما رویکرد ما متفاوته، چیز جدیدی نیستش که این. به نظر من اصلاح طلبان همونطور که گفتم اشتباه بزرگی میکنن. این جنبش فرودستانه، جنبش به جان به لب رسیدگانه و حق مسلم اوناست که بیان اعتراض کنن به این شخص مستبد، به این آقای خامنه‌ای که این مملکت رو به اینجا رسونده. شما فکر میکنید چرا اصلاح طلبان مثل آقای خامنه‌ای بیگانگان و نیروهای خارجی رو در این اعتراض ها مقصر میدونن؟ هر کسی این حرف رو میزنه اشتباه بزرگی میکنه. همونطور که گفتم تو اون بیانیه، مثل آقای خامنه‌ای بهتان عظیمی به این ملت میزنه. این ملت اونجا گفتم همسو با بیگانگان نیست. اون بیگانگانی که اونا گفتن، باز تو بیانیه گفتم، رژیم پهلوی منفور نمیتونه توی این مملکت نفوذ کنه. اون مطروده، هنوزم با غارت اموال عمومی که اون زمان کرده ده ها میلیارد دلار داره اونجا زندگی میکنه. چرا به این مردم تهمت میزنن؟ برای بررسی بیشتر این موضوع، علی اکبر موسوی خوئینی، نماینده پیشین مجلس از مریلند آمریکا با ماست. این به نظر شما چی رو میرسونه به ما درباره جریان اصلاح طلبی؟ آیا این جریان به نظر شما چندپاره شده؟ نه خیر، اصلاح طلبات دچار چندپارگی نشدن. تجربه اولشون هم نیست، تجربه دوم هست، درس هم گرفتن از دوران اصلاحات. اون موقع هم شورای شهر، مجلس و دولت رو در اختیار گرفتن، الان هم همینطور این کار انجام دادن. اصلاح طلبان میدونستن که
قدرت اول و البته غیر پاسخگو در کشور مقام رهبری هست، بیشترین اختیارات مطلقه رو دارن و کمترین پاسخگویی رو دارن توی مثلا مسائل منابع کشور صرف اون و تصمیمات بزرگی که گرفته میشه. با این وجود اومدن یه امیدی به مردم دادن و من فکر میکنم که بایستی کارآمدی از خودشون نشون بدن، همطور که در مدیریت بحران آقای روحانی من فکر میکنم این میشد دید، این مثبت بود تا حد زیادی، ولی در بخش های دیگه باید دید که آقای خامنه‌ای چه کار میکنه. ایشون مرتب دارن میان صحبت از اقتصاد مقاومتی میکنن در کشور، ریاضت اقتصادی، در حالی که بودجه زیادی رو که مردم اصلا از اونها اطلاع ندارن صرف مسائل میشه در خارج از ایران، بحث منطقه. و همطور که ایشون نرمش قهرمانانه داشتن و تصمیم بزرگی رو گرفتن برای بحث برجام، باید تصمیم دیگه هم شجاعانه بگیرن و ایشون خودشون باید در حیات خودشون بگیرن و تصمیم بگیرن اولویت رو بر اساس خواست مردم، یعنی صرف بودجه ها در داخل کشور باشه. اگر همطوری که گفته میشه توی ضرب مثل ما میگن چراغی که به خان رواست به مسجد حرام است، این رو در داخل کشور به روستاها و شهرهایی که امروز ما میبینیم دچار بحران هستن. اگر بخوایم بپردازیم به مسئله موضع‌گیری اصلاح طلب ها، آقای قدیانی صراحتا میگه که رهبر مقصر بوده در این زمینه، چرا اصلاح طلب ها به این صراحت صحبت نمی کنن؟ من فکر میکنم به حال داخل کشور اصلاح طلب ها تو این زمینه صحبت هم کردن، خیلی هاشون بازداشت هم شدن، زندان شدن، آقای تایزده و خیلی های دیگه، رهبران زیادی از اصلاح طلب ها رو داریم که هزینهشون پرداخت کردن، آقای رمضان زاده و چهرهای زیادی از خانم ها و آقایون، دانشجوها، جنبش دانشجویی که همجوری بوده، روزنامه‌نگاران و خیلی از مردم به خاطر همین اتفاقا باشون برخورد. از جمله با خود بنده در مجلس نطق کردم و مشخصا مجلس ششم اشاره کردم که ایشون باید کبرگان نظارت بکنه و ببینیم که شرایط اصل 111 قانون اساسی در ایشون برقرار، بحث عدالت و تدبیر و امانت و اینها یا نه، و یه دی اونجا مخالفت کردن. چیز جدیدی واقعیتش نیست، اصلاح طلبان اینو گفتن، هزینه‌ش هم دادن، اما الان بحث اینه که خود دولت و مردم و خود اصلاح طلبا مردم رو آوردن به صحنه، بایستی کارآمدی از خودشون نشون بدن و راه حل هایی رو مشخصا اون قدری که در اختیار خودشون از اختیارات انجام بدن، اجرا بکنن کاری که دولت داره تا حدی انجام میده و بایستی اینو تکمیل بکنن توی بحث اصلاح ساختار اقتصادی، سیستم بانکی، ناکارآمدی و سوء مدیریت در سیستم بانکی داره بیداد میکنه. کسی که بزرگترین اختلاس در دوران مدیریت ایشون در بانک صادرات رخ داده، بلافاصله نده شده با رئیس بانک سپه، بعد اونجا اختلاس 200 میلیاردی شده، اومدن شدن مدیر عامل بانک ملی، بزرگترین بانک، و بعد شدن رئیس بانک مرکزی. با فشار چه کسی اینجوری بوده؟ آیا تحمیل بوده یا واقعی بوده؟ و در دوره ایشون هم همین بحث کاسپیان و عدم نظارت هایی در واقع در بانک مرکزی رخ داده، همین کاسپیان که الان مردمشون دارن میان مرتب دارن خواهان به اصطلاح رسیدگی به مشکلاتشون هستن و طلب هاشون هستن، در دوران آقای بانک مرکزی اخیر آقای سیف رخ داده. من شخصی ایشون رو نمیخوام بگم دخالت در اختلاس داشتن، سوء مدیریت داشتن، عدم نظارت، اصلا کار بانکی سیستم به اصطلاح حرفه‌ای بانکی اونجا اتفاق نیفتاده. ببخشید آقای خائنی، فقط اگر بخوام که چون من میخوام که حتما این سوال ازتون بپرسم، به عنوان کسی که نماینده مردم تهران در مجلس بودید، خیلی پیگیر وضعیت زندانی ها بودید در اون زمان، امروز آقای اژه‌ای گفتن که در کل کشور حدود 500 نفر بازداشت شدن، قبلا آقای محمود صادقی نماینده مجلس گفته بودن که 3700 نفر، آمارهای بیشتر از این هم داشتیم. به نظر شما دلیل این تفاوت عظیم چی میتونه باشه؟ مهمترینش اینه که در واقع یک مدیریت یک پارچه‌ای متاسفانه ما تو این زمینه تو بحث اتفاقی که افتاده نمیبینیم. قوه قضاییه و دستگاه های نهادهای دیگه که بازداشت هایی رو انجام میدن خارج از وزارت اطلاعات که در اختیار دولت هست و نیروی انتظامی که با وزارت کشور همکاری کرده، بازداشت های دیگه هم در واقع صورت گرفته متاسفانه و اینها یک پارچه نشده و بایستی در اولین فرصت تکلیف اینها روشن بشه. اینجا به نظر من بزرگترین مسئولیت بعد از دولت در اختیار مجلس هست. مجلس تمام نهادهای سپاه و بقیه نهادهای امنیتی دیگر رو در واقع بهشون دسترسی داره، معاونین بودجه هاشون دارن اونجا در واقع دسترسی میدن. بحث بودجه هم الان این روزا هست، کمیسیون تلفیق داره رسیدگی میکنه به بودجه هاش و کارهایی که اونا دارن میکنن. بایستی هم راجع به مسئله بودجه و هم بحث بازداشت شده ها رسیدگی بکنن و این رو رها نکنن و مشکلاتی که در بازداشتگاه ها رخ میده و این صحبتی که گفته میشه واقعا نگران کننده است. باید اینها آزاد بشن، حس باید برداشته بشه، این بحثات باید جمع بشه و من به نظرم میاد بازم رهبری باید تو این زمینه دخالت بکنن و کمک بکنن فضای داخلی همدلی بهتری درست بشه که کارهای اقتصادی هم بتونه بهتر انجام بشه و مشکلات مردم کاسته بشه. ممنونم علی اکبر موسوی خوینی، نماینده پیشین تهران در مجلس ششم ایران از مریلند آمریکا.